نشست علمی روزانه آیت الله العظمی سید صادق حسین شیرازی روزهای جمعه و شنبه 25 و 26 ربیع الثانی سال 1445 برگزار شد. در این نشست ها همچون جلسات پیشین ایشان به سوالهای حاضران در جلسه پیرامون مسائل مختلف فقهی پاسخ دادند. آیت الله العظمی شیرازی در رابطه با عقد دختر با اکراه و اجبار فرمودند اگر عقد دختر با اکراه و اجبار صورت بگیرد باطل بودن آن اجماع میان فقها است، یعنی رضایت دختر شرط صحت عقد است و چنانچه که عدم رضایت آشکار شود عقد صحیح نیست. معظم الله با متفاوت دانستن اجبار و اصرار در عقد ازدواج دختر فرمودند در عقدی که با اجبار و اکراه صورت می‌گیرد عامل بیرونی مثل پدر دختر را مجبور به عقد می‌کند، اما در عقد اضطراری دختر صرفاً با در نظر گرفتن برخی از شرایط خود تصمیم به قبول عقد می‌گیرد، لذا عقد اجباری باطل اما عقد اضطراری صحیح است. ایشان در ادامه فرمودند این مسئله از قدیم مطرح بوده و حتی در کتاب شرایع هم موجود است که اگر دختر در ازدواج با خواستگاری رضایت داشت و خواستگار هم مناسب با اوست اگر پدر رضایت ندهد عدم رضایت او ملاک نیست. علاوه بر آن بسیاری از فقها معتقدند که اگر دختر رشیده است اجازه پدر امری اخلاقی و نه ضروری و الزامی است. علی ای حال مسئله میان فقها محل اختلاف شدید است. آیت الله العظمی شیرازی در رابطه با نظر فقهی خود در مورد دختری که بدون اذن پدر ازدواج کند فرمودند به نظر من دختری که بدون اجازه پدر عقد نماید فعل حرامی مرتکب شده، اما عقد ازدواج او باطل نیست. همچنین جماعتی از فقها از جمله مرحوم سید عبدالهادی شیرازی و برخی از معاصرین گفتند که در چنین شرایطی عقد باطل نیست و ولایت پدر بر دختر رشیده اعمال نمی شود، اما در هر صورت اجازه پدر در عقد دختر امری اخلاقی است. با هم فرمایشات آیت الله العظمی شیرازی را ببینیم و بشنویم. لا لان الرشد قرآن هم قائل شنو في الآية وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشد رشد عرفي يختلف السن، قد يكون في سن مبكر الولد أو البنت يكون رشيد ورشيدة، قد يكون لا كثير من الآباء يزوج بناتهم عادات أو تقاليد أو أفكار هو يحملها أي. وظل بنت تبقى 20 30 40 لا لا هنا تشخيص الرشيد يعني كيف يمكن العرف يختلف ما يخالف الولي إذا شخص أنها رشيدة خلاص، والولي إذا شخص أنها بعدها مو رشيدة كافي بعد بالنتيجة.